اگه بخوایم برای کمدی بالیوود یه سلطان واقعی انتخاب کنیم فقط یه اسم میدرخشه: گویندا. چرا؟ چون تو دنیایی که دهها بازیگر بزرگ از محمود افسانه‌ای گرفته تا پارش راوال، جانی لیور، سلمان خان و حتی آمیتاب باچان در ژانر کمدی نقش آفرینی کردن، هیچ کس مثل گویندا نتونست ترکیب خنده، انرژی، رقص و بازی رها رو اینطور بی‌رقیب کنار هم بچینه. اون در بیش از 150 فیلم درخشید و سبک خاصی ساخت که هنوز کسی نتونسته تکرارش کنه. دیوید داوان، خالق بزرگترین کمدی های بالیوود، دربارش میگه گویندا انقدر راحت، شاد و رها بازی میکنه که تماشاگر بی اختیار عاشقش میشه. انگار تو دنیای خودش بازی میکنه و من فقط سعی میکنم اون لحظه ناب رو ضبط کنم. میخوایم سری بزنیم به زندگی پر از فراز و نشیب و جنجالی گویندا. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید و یادتون نره که حتما کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کنید و به جمع خانواده سلام فیلم جوین بدین. بیوگرافی اولیه و آشنایی با خانواده ورشکسته گویندا. گویندا آرون آهوجا، معروف به گویندا، متولد 21 دسامبر سال 1963 هست. اون در یک خانواده پنجابی به دنیا اومد. پدرش آرون کمار آهوجا هنرپیشه و مادرش نیرملا دیوی خواننده و هنرپیشه بود. وقتی گویندا در خونه نیرملا دیوی و آرون کمار آهوجا به دنیا اومد، اونا از نظر مالی در شرایط خوبی نبودن و ورشکسته شده بودن. پدر گویندا بعد از بازی در چندین فیلم تهیه کننده فیلم شد و اون در سال 1954 فیلمی به نام اولاد رو ساخت که کاملا در گیشه شکست خورد و این تنها فیلمی بود که اون ساخت و بعدش ورشکسته شد و به همین دلیل اون مجبور شد خونش رو رها کنه و در ناحیه‌ای در بمبئی به نام ویرار زندگی کنه. گویندا در بین 6 خواهر و برادرش از همه کوچیکتر بود. اونا 2 پسر و 4 دختر بودن. بعد از اینکه پدرش کارش رو از دست داد، مادر گویندا خانواده بزرگش رو با مهنت و رنج خودش و با سختی تأمین کرد. مادر گویندا اون رو چیچی صدا می کرد و چیچی یعنی کوچیک. در زبان پنجابی به معنی انگشت کوچیک هم هست. گویندا آخرین بچه بود و مادر گویندا فکر می کرد که بار مسئولیت این خانواده رو چیچی یا همون گویندا بلند می کنه. قبل از اینکه گویندا وارد بالیوود بشه، در هتل تاج بمبئی شغلی به عنوان گارسون پیدا کرده بود، ولی چون نمیتونست به خوبی انگلیسی صحبت کنه، برای همین قبولش نکردن. چه کسی فکرش رو میکرد کسی که به عنوان گارسون در اون هتل قبول نشده، سالهای بعد توی همون هتل تاج همراه خانواده‌اش موفقیت فیلمهاش رو جشن بگیره. ورود به سینما و شهرت گویندا. وقتی گویندا میتون رو در فیلم دیسکو دنسر در حال رقص دید، شوق رقصیدن در اون پدیدار شد. اون ویدیوهایی از خودش در حال رقصیدن بر روی نوار ویدیو ضبط کرد و اونو به دست تهیه کنندگان فیلم فرستاد. بعد از اون گویندا قرارداد فیلم تن بدن رو امضا کرد. تا سال 1986 اون قرارداد 40 فیلم رو امضا کرده بود، ولی اولین فیلمی که از گویندا اکران شد فیلم ایلزام در سال 1986 بود. در این فیلم گویندا به خوبی رقصید و این فیلم در گیشه خیلی موفق شد. توی یکی از آهنگهای فیلم گویندا بریک دنس رو اجرا کرد و با اجرای این آهنگ تصویر گویندا به یه هیرو یا همون قهرمان رقاص تبدیل شد. بعد از این گویندا پشت سر هم در فیلم‌های زیادی دیده شد که بعضی‌هاشون در گیشه موفق شدن و بعضی‌هاشون هم نسبتاً موفق بودن. در این دوران اون با نیلام در فیلم‌های زیادی کار کرد و باهاش یه زوج هنری موفق رو ساخت و البته با جوهی چاولا و کاریشما کاپور هم در چندین فیلم بازی کرد. دهه 1990 به نام گویندا شد. فیلم‌هایی مثل آوارگی یا فیلم سوراج و
و فیلم ماها سنگرام گویندا رو به اوج موفقیت رسوندن. در سال 1992 فیلم شعله و شبنم گویندا اکران شد و در گیشه بسیار موفق شد. این فیلم رو دیوید داوان کارگردانی کرده بود و از اینجا پیوند هنری موفق دیوید داوان، گویندا و قادرخان متولد شد. بعد از فیلم شعله و شبنم، فیلم بعدی گویندا به نام آکین اکران شد و بعد از این زوج هنری دیوید داوان و گویندا حدود 17 فیلم با هم همکاری کردند. در سال 1994 فیلم راجا بابو، سال 1995 کولی نامبر وان، سال 1996 ساجن چله سسورال، سال 1997 هیرو نامبر وان، سال 1998 فیلم برامیان چوتا میان. همه این فیلم ها در گیشه موفق شدن و همه این دهه به اسم گویندا رقم خورد. شکست گویندا، حواشی و روابط جنجالی. با اومدن سال 2000 فیلم های گویندا کم کم سقوط کردند و در گیشه ناموفق شدند، ولی از محبوبیت گویندا کم نشد و به عنوان هنرپیشه فیلم های کمدی مشهور بود. اون در تلویزیون مجری یه مسابقه تلویزیونی به نام چیتو چپر پارکه هم بود، ولی اون برنامه تلویزیونی هم نتونست موفق بشه. در این بین اون وارد سیاست شد، ولی سیاست مداری برای گویندا هم مناسب نبود و به همین خاطر اون تصمیم گرفت که دوباره به فیلم ها برگرده. ولی اون زمان دیگه هنرپیشه های هم دوره خودش و هنرپیشه هایی که بعد از اون اومدن ازش جلو زده بودن. به همین دلیل برای گویندا بازگشت به فیلم های کمی مشکل شد و بعداً دوستش یعنی سلمان خان فیلم پارتنر رو بهش پیشنهاد کرد که در این فیلم یه بار دیگه به تماشاچی ها شانس دیدن رقص گویندا داده شد. حتی بسیاری از هنرپیشه های جوان امروزی هم عاشق رقص گویندا هستند. گویندا در بالیوود به نام چیچی مشهوره. گویندا در سال 1987 یعنی یه سال بعد از شهرتش با سونیتا همسر کنونیش ازدواج کرد. سونیتا خواهرزن دایی گویندا بود و در زمان اولین روز فیلم برداری و عکس برداری فیلم تن بدن اون عاشق گویندا شد، ولی اونا به مدت 4 سال ازدواجشون رو پنهون کردن. در همین دوران در سال 1989 اون صاحب فرزند دختر شد که اسمش رو نارمادا گذاشت و اون یه پسر هم به اسم یاشواردان داره. گویندا در شغل و حرفه بازیگریش موفقیت‌هایی رو دیده که کمتر کسی نصیبش میشه. در اون زمان اسم گویندا با چند تا از هنرپیشه‌های زن نقش مقابلش در فیلم‌ها پیوند خورد. یکی از اونها نیلام بود. گویندا کاملا عاشق نیلام کوتاری بود و میخواست با نیلام ازدواج کنه، ولی مادر گویندا اجازه نداد که این اتفاق بیفته. بعد از این اسمش با رانی موکرجی پیوند خورد. این موضوع به سال 2000 مربوط میشه. هر دو قرارداد فیلم از حد خودت گذشتی رو امضا کردن. اون روزها گویندا در مقام یه سوپر استار بود، ولی رانی داشت سعی میکرد که توی بالیوود مقامی برای خودش دست و پا کنه. از اولین روز فیلم برداری اونا دوستان خوبی شدن. رانی خیلی تحت تاثیر طبیعت آرام و شوخ طبعی گویندا قرار گرفت. اینقدر در آمریکا و سوئیس داستان عشق رو بر روی حلقه فیلم بازی کردند که توی زندگی حقیقیشون همین داستان پدیدار شد. کم کم گویندا برای فیلمهاش اسم رانی رو پیشنهاد میکرد. گویندا در مورد رانی بیش از حد احساسی و عاطفی شده بود. حتی توی بمبئی خونه بهش داد. این دو اکثرا توی خونه رانی همدیگه رو میدیدن. اینطور میگن که یه بار یه روزنامه نگار برای مصاحبه با رانی به خونش رفت و گویندا داشت از اونجا خارج میشد و بعد وقتی یه بار خبر این رابطه تیتر مجلات بالیوود شد، همسر گویندا ساکت نموند. از طرف دیگه پدر و مادر رانی هم مخالف رابطه دخترشون با گویندا که متأهل بودن. گویندا شب و روز به رانی هدایای گران قیمت میداد.
این هدایا شامل الماس‌های قیمتی و ماشین‌های وارداتی بود. میگن رانی و گویندا با هم زندگی می‌کردند، اما وقتی شایعات گسترده‌ای درباره این روابط پدیدار شد، رانی موکرجی گفت که گویندا فقط یک دوست دلسوز و مهربان هست و رابطه عاشقانه‌ای با هم ندارند. به هر حال با اصرار دوباره سونیتا و بچه‌هاش رابطه این دو خاتمه یافت و گویندا دوباره به سمت خانواده‌اش برگشت. گویندا تاجر موفق. گویندا علاوه بر بازیگر موفق بودن، یک تاجر موفق هم در میان بازیگران محسوب میشه و به واردات و صادرات پارچه و محصولات غذایی مشغول هست. اون همه ساله سود فراوانی از این راه به دست میاره. همسرش هم از هوش زیادی در امور تجاری برخورداره که این موضوع به گویندا در کارهای تجاریش کمک شایانی کرده. اون عاشق ماشین هم هست، به خصوص مرسدس بنز، و چند نمونه از این ماشین گران قیمت رو در خونه‌اش داره. امور خیریه. گویندا همونقدر که در فیلمهاش یک انسان دوست داشتنی هست، در خارج از عرصه سینما هم یک انسان نمونه و دوست داشتنیه. اون به شدت در امور خیریه فعال هست، حتی زمانی که به شکل جدی در عرصه سیاست به فعالیت مشغول بود. بیشترین موضوعی که به اون میپرداخت رسیدگی به فقرا و سر و سامان دادن به مناطق محروم بود. اون عضو یک انجمن خیریه در زادگاهش هست و همه سال کمک‌های فراوانی در مناطق محروم پنجاب انجام میده. اون همچنین در مؤسسه خیریه بینگ هیومن که متعلق به سلمان خان هست عضویت داره. گویندا یکی از بهترین بازیگران کمدی و اکشن بالیوود بوده و سالهای زیادی در این عرصه کار کرده و تا هنوز بعد از گذشت چند دهه فیلمهاش موفق هستند و مخاطبان زیادی دارند. البته بعد از دهه 2000 کمکارتر شده و بعضیا معتقد هستند عمدن از کار برکنارش کردن و بعضیا هم میگن به علت بیماری هایی که داشته نتونسته بدرخشه. زندگی گویندا هم مثل خیلی از بازیگرای دیگه پر از فراز و نشیب بوده. نظر شما راجع به این بازیگر مشهور و سلطان کمدی بالیوود چیه؟ به نظرتون واقعا اون به حقش در سینمای بالیوود رسیده یا اینکه عمدن گویندا رو برکنار کردن؟ کامنت کنید تا بقیه هم از دیدگاه شما با خبر بشن. اگه به فیلم، اخبار و حواشی جنجالی بالیوود علاقه دارید، حتما کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کنید و به جمع خانواده سلام فیلمی ها بپیوندید. ویدیوی روابط جنجالی بالیوود رو تماشا کنید تا اطلاعات جدید و مفیدی بهتون اضافه بشه.